سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه دوستان. این هفته هم براتون یک مدل آسون انتخاب کردم که مناسب هستش برای لباس کودک و همچنین لباس زنانه که میتونید برای فصل بهار از این مدل استفاده بکنید و لباس ببافید. ببینید این مدل یک قسمتش به صورت بافت برجسته در میاد و همچنین یه قسمت هایی هم به صورت بافت توری هستش. مدل خیلی ساده ای هستش که الان براتون توضیح میدم دوستان. برای بافت این مدل باید دونه هاتون رو به صورت مضربی از عدد 2، یعنی باید زوج باشه دونه هاتون. اگر لباسی خواستید ببافید این تناسب رو باید رعایت بکنید دوستان. من برای اینکه براتون توضیح بدم 20 دونه الان سر انداختم و براتون توضیح میدم. رج اول، دونه اول رو ببافید. یک دونه البته برای حاشیه هستش که من در نظر گرفتم برای سمت چپ و یک دونه هم برای سمت راست و به این صورت بافتتون رو باید شروع بکنید با یک دونه از زیر، یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یک دونه زیر، یک دونه رو. پس یک دونه زیر، یک دونه رو تا انتها این رو به این شکل میبافیم. زیر، رو، زیر، رو و دونه آخر هم از زیر بافته میشه. برای رج دوم دونه اول رو میبافم از رو و بعد توی این قسمت دوستان باید این دونه ها رو طوری ببافید که دونه هاتون بلندتر بشه تو رج بعد. که برای این روش میتونید برای این باف میتونید از دو تا روش استفاده بکنید. یکی این هستش که وقتی میل رو داخل دونه میکنید، البته همش هم از زیر هستش، این که نخ رو باید 2 بار روی میل بپیچید. به این صورت 2 بار روی میل بپیچید و از این دونه در بیارید. این یه روش هست. یا اینکه میتونید 2 بار ببافید. ببینید این 1 بار، این دونه رو هنوز در نیاوردم و 1 بار دیگه هم دوباره میبافم که این روش دوم آسون تر هستش. ببینید 1 بار و 2 بار به این صورت باید بافته بشه. پس کل دونه ها رو 2 بار میبافم. ببینید این 1 بار و بعد دوباره میل رو داخل میکنم، 1 بار دیگه در میارم. باید دونتون به این شکل در بیاد. یک بار، 2 بار. اگر شما دوست داشته باشید همون روش اول رو هم میتونید انجام بدید، فرقی نداره. ببینید به این صورت بود روش اول. نخ رو 2 بار باید روی میل میگرفتیم به این صورت. ببینید 1 بار، 2 بار و بعد در می آوردیم. ولی این روش آسون تره. و دونه آخر رو از زیر می بافم. دونه آخر نیازی نیستش که این کار رو انجام بدیم. رج سوم هستیم. رج سوم دونه اول رو می بافم. نخ رو به سمت زیر باید قرار بدیم چون دونه هامون رو از زیر باید ببافیم. این دونه هایی رو که به این صورت هستش ببینید از روی میل خارج بکنید. ببینید وقتی که اون مدلی بافتیم این دونه ها بلندتر شدن. 2 تاش رو در میارم به این صورت و بعد ببینید انگشتتون رو روی این دونه ها بذارید و بعد به این صورت این رو از زیر ببافید.
این رو از زیر ببافید و دونه ای رو که بافتید دوباره از زیر یک بار دیگه ببافید به این شکل. پس 2 تا دونه رو من بازش میکنم به این صورت. 2 تا دونه رو از زیر میبافم. دونه ای رو که بافتم یک بار دیگه میبافم. باید بافتتون به این شکل در بیاد توی این رج. یک بار دیگه انجام میدم. 2 تا دونه رو باز کردم. برای اینکه راحت تر بتونم ببافم من نخم رو این مدلی میگیرم، آسون تر هستش. نخ رو در میارم، یک بار دیگه دوباره اون رو میبافم. تا انتها باید این کار رو انجام بدید توی این رج. ببینید 2 تا رو از زیر یکی میکنم. در واقع اینجا الان دونمون یک دونه کم میشه. از هر 2 تا یکی میکنیم دیگه، دونه ها کم میشه توی این قسمت. ببینید به این صورت 2 تا یکی و بعد به این صورت. در واقع توی این رج دونه های ما نصف میشه. حالا رج بعد براتون توضیح میدم که چطور باید دونه اضافه بکنید. 2 تا دونه آخر رو هم به همین صورت انجام میدم. دونه آخر رو هم از زیر میبافم. الان توی این مرحله بافت شما باید به این شکل در بیاد. ببینید توی این بافت هم این قسمت هستیم الان ما، این قسمت. خب گفتیم که توی این رج ما دونه ها رو 2 تا یکی کردیم و دونه هامون نصف شده. خب حالا باید رج بعد کاری انجام بدیم که دوباره دونه ها به تعداد اولش برگرده. دونه اول رو میبافم. خب حالا این قسمت دوباره یک دونه از زیر میبافم. ببینید دونه اول رو که حاشیه است، این دونه دوم رو یک دونه از زیر میبافم، یه ژوته میزنم. وقتی که ژوته بزنم دوباره دونه هام زیاد میشه. دوباره یک دونه از زیر میبافم، یه ژوته میزنم، یک دونه از زیر، یک ژوته، یه دونه زیر، یه ژوته، یک دونه زیر، یه ژوته تا انتها. یک دونه زیر، یک ژوته، یک دونه زیر، یه ژوته، یک دونه زیر، یه ژوته و دونه آخر از زیر بافته میشه. ببینید اینجا دقت بکنید، دونه اول از زیر بافته شد و دونه نزدیک این دونه یه دونه مونده به آخرمون ببینید ژوته هستش. حتما اینا باید برعکس هم باشه، وگرنه اگه جور دیگه ببافید دونه هاتون یک دونه بیشتر از دونه هایی میشه که سر انداختید. توی این قسمت دونه اول رو در میارم. ببینید الان بافت ما تموم شد این قسمت و بعد دوباره باید تکرار بشه بافتمون. تکرارش دوباره از رج اول هستش، یعنی یک دونه از زیر، تکرار به این صورت هستش، یک دونه از زیر، یک دونه از رو. یعنی باید بیایید همون کاری که رج اول انجام دادید رو انجام بدید. ولی خب توی این رج مدلمون به انتها رسیده با یه ژوته و یه دونه هستش، به این صورت بافته میشه، یه دونه زیر، یک دونه از رو. ژوته هامون رو از زیر میبافیم، دونه بعدی از رو هستش. ببینید زیر، رو، زیر، رو. دیگه بقیهش تکراره، میتونید ویدیو رو بزنید عقب نگاه کنید، ولی بازم من براتون اینو یک دفعه دیگه توضیح میدم. زیر، رو و دونه آخر از زیر بافته میشه. خب مدلمون الان به این شکل در اومده دوستان. خب دومین رج به این شکل بود که دونه اول رو میبافتیم و دونه ها رو باید طوری میبافتیم که بلند بشن، که به این صورت از هر دونه 2 تا در می آوردیم.
از زیرم بافته میشد. ببینید یک بار بافتم، دو بار، یک بار، دو بار، دو بار. این رجه دوم. پس مدل ما از 4 رج تشکیل شده. بعد رج بعد دونه اول رو میبافم. خب الان اینجا باید دونه هامون رو بلند بازش بکنیم و بعد این دوتا رو از زیر یکی بکنیم، دونه ای رو که در آوردیم یک بار دیگه از زیر ببافیم. این مدل دیگه تکرار میشه دوستان. 4 تا رج که بافتید تموم شد، دوباره از رج اول باید شروع بکنید. مدل سختی نیست و در این حال زیبا. فقط بعد حواستون باشه که دونه هاتون رو زوج بندازید. اگه فرد باشه مدلتون اشتباه در میاد. دو تا دونه آخر رو هم به همون صورت انجام میدیم. یک بار دیگه اینو میبافیم، دونه آخر بافته میشه. ببینید به این شکل در میاد مدلمون. به این صورت هستش. این قسمت ها برجسته است. خب حالا رج بعد اون رج دونه ها کم شد، نصف شد. الان دوباره باید به اندازه قبلش در بیاریم که دونه اول رو از زیر میبافیم، یه ژوته میزنیم، یه دونه زیر، یه ژوته، یه دونه زیر، یه ژوته، یه دونه زیر، یه ژوته، یک دونه زیر، یه ژوته، یه دونه زیر، یه ژوته، یه ژوته، یک دونه زیر، یه ژوته و دونه آخر از زیر. به این صورت در اومد. دوباره مدل رو باید تکرار بکنید دوستان. دوستان بافت ما ببینید به این شکل در اومده. امیدوارم که از بافت این مدل خوشتون بیاد، ببافید و لذت ببرید دوستان. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید، با لایک و سابسکرایب از کانال من حمایت کنید. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید دوستان. خدا نگهدار.